Salam, salam, Abul Jun. Salam, salam, Aiden Jun. Salam, salam, Daniyar Jun. Salam, salam, Baran Jun. Salam, salam, Azar Jun. Salam, salam, Michka Jun. Salam, salam, Gulistan Jun. خوش اومدین به اینجا توی خونه میشینیم فارسی رو یاد میگیریم. قبل از اینکه شروع کنیم میتونین دستاتون رو همه بیارین جلو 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 جلو. میخوایم انگشتامون رو باز کنیم ببندیم، باز کنیم ببندیم. بعد با آروم ترین سرعتی که میدونیم آ آ آرومه آ آ آ بچرخونی. دوباره میخوایم برعکس با آ آ آروم ترین سرعتی که میتونیم آ آ آروم. مرسی. یکی بود و یکی نبود. زیر گنبد کبود بچه ها یه شبی از شبا سارا و آرش و مامان و بابا شامشون رو توی آشپزخونه خورده بودن و بعد از اون که شامشون رو خورده بودن و مامی و بچه ها کمک کردن میز رو جمع کردن، بابا برای دسر یک کیک شکلاتی خوشمزه درست کرده بود که اونم آورد سر میز و شروع کردن همه دوره هم نشستن و کیک خوردن. همین که داشتن شامشون رو که خورده بودن و دسرشون رو میخوردن یهو یه صدای از بیرون اومد. صدای رعد و برق شدیدی بود و بارون خیلی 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 تندی اومد. آرش و سارا گفتن آخ جون داره بارون میاد و تا فردا صبح اگه بارون بیاد ما میتونیم پاشیم و بریم تو پادلای آبتون گودالای آب و چکمه هامون رو بپوشیم و مثل شماها که تو حیاط گلستان بازی میکردین تو آب بازی وقتی بارون میومد اونا برن بازی کنن. بعد از اینکه دسرشون رو خوردن رفتن و دست و صورتشون رو شستن و با مامان و بابا شب بخیر کردن و بوش بوش و بعد رفتن توی اتاق خواب که بخوابن. حالا بعد بچرخیم. بچه ها همینجوری که آرش و سارا رفته بودن توی تختشون رو داشتن میخوابیدن بارون شدید و شدید و شدید و شدیدتر شد و همه جا میخورد تخت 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 به در و دیوار و پنجره و خلاصه خیلی بلند بود. ای بابا قبرم افتاد. آرش برگشت به سارا گفتش که سارا میدونی چی؟ چقدر خوب میشد که من و تو میتونستیم بریم تو آسمون ببینیم این بارون از کجا میاد؟ اصلا اینا کجا زندگی میکنن؟ خونهشون کیه؟ خونه مامانشون کیه؟ کجا زندگی میکنن؟ سارا خندید و گفت آرش من که فکر نمی کنم بارون مامان داره یا خونه، ولی راست میگی. بیا فکر کنیم اگه ما بارون بودیم چه اتفاقی میافتاد؟ همینجوری که آرش و سارا داشتن فکر میکردن که اگر بارون بیاد چی میشه و کاش که یه دونه از این قطره های بارون بودن، یهو یه صدایی اومد و یهو یه قطره اومد دم در. آرش و سارا تعجب کردن گفتن این دیگه چیه؟ قطره؟ گفت سلام، میدونی چی؟ من شنیدم که شماها دلتون میخواست بیان ببینی زندگی من چیه. من دوستام خیلی خیلی راه طولانی میای. سارا گفت راه طولانی میای یعنی چی؟ گفت یعنی میدونی چی؟ میخوایم براتون قصه این که ما چجوری قطره میشیم، چجوری بارون میشیم و تعریف کنیم؟ سارا و آرش گفتن بله که میخوایم، چقدر شما مهربونی، میشه برامون تعریف کنیم؟ و خلاصه قطره گفت خوب گوش کنین که با خودم میخوام ببرمتون یه سفری از چرخش آب و درست شدن بارون. بچه ها شما حاضرین؟ دوست دارین گوش کنین؟ خلاصه قطره بارون گفت بچه ها تو تابستون که هوا خیلی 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 گرم میشه چی میاد تو آسمون؟
خورشید یا روزای دیگه که خیلی گرمه، خورشید که میاد هوا خیلی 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 گرم میشه. اوه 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 اوه. میتونه خودتون رو همه باد بزنه. اوه ولی انقدر داغه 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 که من کلی عرق کردم. اوه اوه اوه. خیلی گرمه، لباساتون دکون بدین. وای وای وای، این خورشیده که داغه داغه باعث میشه آدما عرق کنن، باعث میشه که آب دریام عرق کنه، ببخشید آب دریا بخار کنه. همین که آب دریا بخار شد و بخار شد و بخار شد، بخارا کجا میرن؟ دوباره برمیگردن و برمیگردن و برمیگردن. بچه ها نگاه کنید، برمیگردن این آب دریا که بخار شد، بذاریم ای بابا، این آب دریا که بخار شد همینجوری میره بالا و بالا و بالا و میره تو آسمون. وقتی که رفت توی آسمون، انقدر تو آسمون شبا که خورشید نیستش هوا سرد میشه که اینا به خاطر اینکه سردش نشه میان همدیگر رو بغل میکنن. همین که همدیگر رو بغل کنن، این بخارا دوباره میشن شبیه ابر. نگاه کنید، ابرا وقتی که خیلی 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 زیاد شدن، میان و میان و میان و دوباره میخورن به هم و رعد و برق میشه و دوباره بارون میاد. سارا گفت قدره؟ یعنی چی؟ گفت یعنی هر وقت خورشید میاد تو آسمون، بگین خب هممون گرممون میشه، هم آدم ها حتی آبا. آبم که گرمش میشه وقتی عرق میکنه بهش میگن بخار. این عرق ها میاد و میاد و میاد و میره بالا بالا بالا، میمونه تو آسمون. آرش گفت چه جالب. گفت ولی وقتی که هوا سرده و دیگه خورشید نیست، این قطره ها برای اینکه سردش نشه به هم دیگه نزدیک میشن و نزدیک میشن و به هم میچسبن و ابر درست میکنن. وقتی دیگه خیلی ابر زیاد شد و هوا سرد شد، ابر میان و میان و میان و بوم میخورن به هم و رعد و برق میشه و بعدش بارون میشه و دوباره آب برمیگرده توی آب دریا. آرش و سارا گفتن چقدر جالب، یعنی مثل یه دایره است. گفت یعنی خورشید میخوره به آب، خورشیدمون خوب، خورشید میخوره به آب، آب بخار میشه میره بالا، ابر میشه، دوباره ابر میخورن به هم، دوباره بارون میشه، دوباره میان تو آب، دوباره خورشید میتابه. و خلاصه اینجوریه که بچه ها همیشه بارون درست میشه و وقتی هم که هوا گرمه آبای دریاها بخار میشه و میره تو آسمونو ابر درست میکنه. آرش و سارا خیلی براشون جالب بود داستان قطره ما و گفتن قطره جون چقدر تو مهربونی، میشه یه بار دیگه هم بیای ما رو ببری ببینیم؟ قطره خندید و گفت میدونی چی، شما میتونین این کارو تو خونه بکنین. آرش و سارا گفتن آخه ما که خورشید نداریم تو خونمون، تو آسمون یه دونه است، ما که ابر نداریم تو خونمون، تو آسمونه. بچه ها قطره کوچولو خندید و گفت آخه لازم نیست که شما همه چیزایی که میبینین و داشته باشین، با خیلی از چیزایی که دور و برتونه میتونین بارون رو امتحان کنین و درست کنین. آذر جون امروز بچه ها چون خورشید واقعی تو خونشون نداشتن، چون ابر واقعی تو خونشون نداشتن، میخوان به شما نشون بدن که چجوری درست کردن. حاضرین همه ببینیم؟ آرش و سارا گفتن مرسی آذر جون، مرسی قطره مهربون. حالا ببینیم بچه ها آذر جون چرخه آبو چه جوری درست کردن. ببینیم بچه ها جون، نگاه کنیم ببینیم که چرخه آب اگر که یه دونه کیسه زیپلاک داشته باشیم، معلوم نیست؟ نه، بعد رو لباستون بزن که سیاه باشه یا سفید هست، بازم معلوم نیست. ببخش. کاغذ سفید بهتره. کاغذ سفید. چجوری چرخه آب درست شده؟ آره بله، کی گفت کاغذ سفید؟ آبا جیم. بچه ها اینجا چی میبینی؟ آب. بذارین صداهاتون رو باز کنم. اینجا آبه. بله. این چیه بچه ها؟
خورشید. خورشید گرمه یا سرده؟ گرمه. وقتی خورشید میتابه توی آسمون میخوره به آب، به آب رودخونه، به آب دریا، به آب گودال، و آبا چی میشن؟ گرمشون میشه. وقتی که گرمشون میشه چی میشه؟ تو گرمتون میشه چه اتفاقی میفته؟ عرق میکنن. آبام عرق میکنن؟ بله. میگن بخار. بخار. میتونیم بگیم بخار؟ بخار. بله، آبا بخار میشن. خورشید میتابه روی آب، آبا بخار میشن، میرن هوا. الان یه کسی میاد. وقتی که میرن هوا چی میشن؟ این چیه؟ ابر. ابر بود، ابر درست میشه، بعد ابر سردشون میشه، هی به هم دیگه میچسبن و میچسبن و میچسبن، و یه دفعه چی میشه؟ رد و برق میشه. وقتی رد و برق بشه از ابرا چی میاد پایین؟ بارون. بارون میاد پایین. بارون کجا میره؟ تو آب. تو آب میره روی زمین، بعد گلامون آب میده، میره توی رودخونه ها، میره توی اقیانوس. خلاصه این چرخش آبه. خورشید میتابه تو آب، آب گرمش میشه، بخار میشه، میره توی هوا، ابر میشه، بعد ابرا سردشون میشه، به هم دیگه میچسبن، و بعد رد و برق میشه، بارون میاد. جان ولی قبلش بچه ها میخوایم یک داستانی گوش بدیم در مورد قطره آب و بارونه، و میخوایم همه تون خوب خوب نگاه کنید تصویر آذرجونه که الان یه اتفاقی میفته رو لپتاپ و آیپدتون. اول همه رو میوت کنم که بتونم داستان براتون بذارم. آماده ای؟ بله. چی شد که بارون اومد؟ خورشید تو آسمون بود، رو دریا نور میتابید، گرماشو میداد به آب، از اون بالا میخندید، از گرمای فراوون آب دریا بخار شد، بخار به آسمون رفت، هی روی هم سوار شد. وقتی بخار زیاد شد ابر سفید پیدا شد، بس که قشنگ و ناز بود تو آسمون غوغا بود. ابر سفید و خوشگل بالای کوها رسید، اومد روی درختا، رو خونه ها سر کشید. یه دفعه بادی اومد، به ابر مهربون خورد، هلش داد و هلش داد، هی اونو بالاتر برد. دوباره ابر خوشگل بالا و بالاتر رفت، دورتر شد از خونه ها، تنها به یه سفر رفت. ابر که خیلی دور شد دیگه چیزی رو ندید، فقط نوک کوها رو از اون بالاها می دید. وقتی خیلی بالا رفت از سرمای فراوون بخار دوباره آب شد، قطره های بارون شد، خیلی دوباره رو کوها و درختا، رو خونه های زیبا، تو باغ و تو چمن ها. بارون که اومد زمین هر جای چاله آب شد، از قطره های بارون رو آب پر از حباب شد. وقتی توی چاله ها
پر شد ز آب بارون، اضافه شم بیرون ریخ، یه جوی آب شد روون. اون جوی آب بزرگ دیگه شده بود رودخونه، از این ور و از اون ور شد رو زمین روونه. از دور دورا راه افتاد، رسید به خونه و باغ، تشنه ها رو سیراب کرد، گلا شدن چاق چاق. رودخونه مهربون از همه جا گذر کرد، از کوه و دشت و صحرا هر جا بگی سفر کرد. آخر اومد تو دریا، سفر به پایان رسید، دوباره خورشید خانوم به آسمون سر کشید. قصه ما به سر رسید، کلاغه به خونش نرسید. مرسی آزاد جان، چقدر قصتون رو دوست داشتیم. دوست داشتیم بچه ها؟ بله؟ بله. مرسی. حالا اگه همه حاضرین میخوایم شعرمون رو بخونیم. اون شعره من بهتون نشون بدم. مازی گلم وقتی ما کارمون تموم شد بعد شما نشون بده پسرم. باشه مهربون. میگه چرا بارون خیسه؟ چرا جاده لیزه؟ درخت ها چرا بلنده؟ آفتاب چرا گرمه؟ سایه چرا سرده؟ چرا پرنده ریزه؟ چرا روزا کوتاهه؟ چرا شبا بلنده؟ چرا آفتاب تو تابستون اینقدر تون میتابه به خونمون؟ حاضریم قصه شعرشو گوش کنیم؟ یک و دو. چه جاده لیزه، درخت بلنده، چرا آفتاب گرم، سایه سرد، ریزه پرنده، چرا روزا کوتاه، شب و بلند توی زمستون، چرا آفتاب اینقدر تون میتابه توی تابستون، چرا چی شد؟ ببخشید چرا قد شد؟ یه بار دیگه بچه خیلی سوالای جالبی میپرسه دوستمون. جاده میزه، درخ بود، افتاب گرم، سال سرد، ریز پرنده، چرا روزا کوتاه، شما بلند توی زمستون، چرا افتاب اینقدر تون میتابه توی تابستون، چرا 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 ماه میفته شب و تو باز کنار مایی، چرا برق میزنه چشم گربه توی سیاهی، چرا ستاره چشمک میزنه از تو آسمون، چرا جیرجیرک آواز میخونه شبا واسم، چرا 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 چرا. یه بار دیگه گوش بدیم بچه‌ها. چرا؟ بله. یادش میاد چی میخونه؟ چرا بارون خیسه، جاده لیزه، درخت بلنده، چرا آفتاب گرم، سایه سرد، ریزه پرنده، چرا روزا کوتاه، شبا بلند توی زمستون، چرا آفتاب اینقدر تون میتابه توی تابستون، چرا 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 ماه میفته شب و تو باز کنار مایی، چرا برق میزنه چشم گربه توی سیاهی، چرا ستاره چشمک میزنه از تو آسمون،
چلو جیب جیرک آواز میخونه شب آوازم چه آهنگ شعر بعدیمونم بخونیم و بعد بریم سراغ کار و بارهای دیگم. حاضریم؟ هستا جلو بخوره به هم شست و بالا. یک دو سه بریم. ماهی کجاست تو دریا؟ ستاره پشت ابراست، ابری که بارون داره چیکو چیکو چیک میباره، ابری که بارون داره چیکو چیکو چیک میباره. میریزه نم نم رسک زمین میشه پاک پاک، دریا میشه پر از آب، گل میشه بیدار از خواب. دریا میشه پر از آب، گل میشه بیدار از آب. رودخونه پر آب میشه، ماهی تو آب شاد میشه، ستاره از زیر آب میخنده آزاد میشه، ستاره از زیر آب میخنده آزاد میشه. مرسی. حالا آذر جون میخوام صداها رو برگردونیم. بفرمایی و ریکوردمون هم من چیزهایی تو هم بهتون نشون بدم.